همه بیماری‌های ویروسی چه مزمن چه حاد، بیماری‌های مختلفی که در منشأشون ویروسی هستش. امروز میخوام در مورد اینا صحبت بکنم و بهتون بگم که چجوری میتونی بیماری‌های ویروسی رو برطرف بکنی. پس این ویدیو رو از دست ندید و تا آخر ویدیو با من همراه باشید. به نام خدا سلام. من ساناز امینی هستم، متخصص سوژوک. در خدمت شما هستم با یک ویدیوی دیگه در رابطه با سوژوک تراپی. ببین امروز من میخوام در رابطه با بیماری‌های ویروسی باهاتون صحبت بکنم. ویروس چیزی هستش که خیلی راحت بخوام به زبان خیلی ساده در موردش صحبت بکنم. عامل انتقال بیماری هستش بین افراد مختلف. یعنی شما اگر به کسی نزدیک شدین که یک بیماری رو داره و از طریق مخاط دهان، مخاط بینی، عطسه و سرفه، یا اینکه از طریق تماس با شما، یا اینکه از طریق رابطه های جنسی، یا اینکه از طریق رابطه خونی که یعنی مثلا خونش به خون شما انتقال پیدا بکنه، وقتی که این اتفاقات برای شما میفته و اون مریضی به شما منتقل میشه، این بیماری ویروسیه. مثلا سرماخوردگی 3 روز اولش معمولا طبق تشخیص پزشکان بیماری ویروسی هستش. یعنی شما توی اون 3 روز باید صبر کنین و معمولا پزشکان آنتیبیوتیک نمیدن. اگر که ببینن که الان کمتر از 3 روز طول کشیده که بیماری شما خودشون نشون داده و معمولا آنتیبیوتیک نمیدن و میگن اگر از 3 روز بیشتر ادامه پیدا کرد احتمال وجود باکتری توی بدنتون ایجاد میشه و عفونت پیدا میشه و بعدش بر اساس اون آنتیبیوتیک بهتون میدن. ما توی سوژوک همچین اعتقادی داریم که بیماری هایی که ویروسی هستن نباید با راهکار عفونت باهاشون برخورد بشه. یعنی مثلا شما اگر سرماخوردگی داشتین یا حتی بیماری هایی داشتین که خیلی طولانی مدت هستن، مثل بیماری هرپس، مثل ایدز، مثل بیماری هایی که توی بدن سالهای سال میمونن و به این راحتی از بین نمیرن، اینها بیماری های ویروسی هستن که با آنتیبیوتیک فایده نداره یا اینکه با راهکارهای عفونت فایده نداره باهاشون برخورد کرد. حالا ما بیماری های ویروسی رو چه کار میکنیم؟ یکی از بهترین راهکارهایی که در رابطه با بیماری های ویروسی به طور مشترک انجام میشه تقویت نقاط انرژی پایه است. تقویت نقاط انرژی پایه یعنی چی؟ یعنی که شما با ماژیک قرمز رنگ نقاطی رو روی دستتون میذارین، یا اینکه فلفل سیاه نکوبیده میچسبونین اون نقاط رو، یا اینکه از موکسا استفاده میکنین. موکسا یک چیزهایی هستش که شبیه شمع روی دست میذارن و توی طب چینی و توی سوژوک خیلی کاربرد داره، ولی چون اون احتیاج به این داره که شما بخرین و توی خونه داشته باشین، معمولا من خیلی روش تاکید نمی‌کنم. سعی می‌کنم وسایل در دسترس تر رو بهتون مثال بزنم، مثل فلفل سیاه نکوبیده که تو تمام سوپرمارکت ها پیدا میشه و خیلی راحت میتونید شما خریداری بکنید، یا اینکه ماژیک قرمز استفاده بکنید، یا اینکه نهایتا میتونید از زغال استفاده کنید. زغال رو یه مقداری گداخته کنید و بعد با فاصله روی دستتون نگه دارین به طوری که گرمای زغال رو روی دستتون احساس بکنید. این کار باعث میشه که بدن شما خودش تقویت بشه و بتونه با ویروس مبارزه بکنه. بعضیا فکر میکنن اگر تقویت نقاط انرژی پایه انجام بدن باعث میشه بدنشون ضعیف بشه، در صورتی که اصلا اینطور نیست. چون بدن به طور اتوماتیک خودش میتونه تولید آنتیبادی بکنه و میتونه خودش چیزهایی رو بسازه که با ویروس مقابله کنه، به خاطر وجود گلبولهای سفید در خونش که کلا به این دلیل هستش که هر جا مشکلی توی بدن پیش بیاد بره اونجا تمرکز بکنه و بتونه ویروس ها و عفونت های مختلف رو از بدن شما از بین ببره. که من قبلا هم توی یک ویدیو در اوایل کانال در مورد نقاط انرژی پایه صحبت کردم، ولی به دلیل اینکه خیلی نیاز هستش از این روش استفاده بکنیم و خیلی نکات جالبی داره و میشه برای خیلی از بیماری ها ازشون استفاده کرد، فکر کردم که بهتره یک ویدیوی دیگه در رابطه با نقاط انرژی پایه براتون درست بکنم که شما مطالب بیشتری از این مطلع بشین و در جریانش قرار بگیرید. نحوه گذاشتن نقطه ها روی دست به این ترتیب: اولین نقطه بین انگشت
میانی و انگشت اشاره قرار میگیره به این صورت. و بعد از اون نقطه بعدی در قسمت چین موج در همون امتدادی که نقطه اول رو گذاشتین باید بگذارین. سپس بعد از اینکه این نقطه رو گذاشتین در وسط دست، یعنی فاصله رو تقسیم بر 2 میکنین، در وسط یک نقطه دیگه با ماژیک میذارین و فاصله بین این نقطه وسط دست و اونی که بین انگشت حلقه و انگشت میانی گذاشتین رو 2/3 میکنین، 1/3 از سمت بالا و 2/3 از سمت پایین. اونجا یک علامت میذارین به این ترتیب و بعد فاصله بین این 2 نقطه‌ای که الان توی عکس نشون داده شده هم 2/3 میکنین و در این قسمت یک نقطه قرار میدین. نقطه بعدی که باید روی دست قرار بگیره روی شست هستش، روی قسمت پایین شست که شست رو متصل میکنه به دست شما. اونجا یک نقطه قرمز میگذاریم به این ترتیب. بعد فاصله بین اون با نقطه دومی که روی دستتون گذاشتین رو تا 2 قسمت میکنین و وسطش یک نقطه دیگه به این ترتیب میگذارین. الان کف دستتون تموم شد. میریم قسمت پشت دست. قسمت پشت دست دقیقاً در نقطه تقارن اولین نقطه که گذاشتین، یعنی میشه بین انگشت میانی و انگشت حلقه، یک نقطه به این ترتیب میذارین و بعد در قسمت چین موج جایی که دست خم میشه به این ترتیب شما میبینید این قسمتی که دست خم میشه در امتداد نقطه قبلی به این ترتیب علامت گذاری میکنین و سپس بین این 2 قسمت رو تقسیم بر 2 میکنین و دقیقاً وسطش یک علامت میگذارین. قسمت مربوط به شست مقداری متفاوته. اول از همه اون قسمتی ببینین الان توی این عکس نشون داده شده که روی کجای انگشت شست شما میذارین توی این قسمت و بعدش دست رو یه مقداری بلند بکنین. فاصله اون قسمتی که دست خم میشه یه نقطه گذاشته میشه و فاصله بینش هم دقیقاً نصف که میکنین یه نقطه هم در اون قسمت گذاشته میشه و به این ترتیب نقاط انرژی پایه علامت زده میشه. اگر که دوست داشتین میتونین روی این نقاط رو فلفل سیاه نکوبیده هم بچسبونین یا اینکه اصلا هم قرمزش بکنین، هم زغال بگیرین، هم فلفل سیاه نکوبیده بچسبونین. به هر حال همه این حالت ها میتونه به شما کمک بکنه تا مشکلات ویروسی توی بدنتون برطرف بشه. حداقل 8 ساعت در روز باید این علائم روی دستتون قرار بگیره. اگر که بتونین تو کل روز این علامت رو داشته باشین و هر وقت که رنگش کم رنگ شد دوباره پررنگش بکنین خیلی خوبه. اگر فقط از ماژیک استفاده کردین، اگر هم فلفل سیاه نکوبیده چسبوندین، هر روز اینا رو باید بکنین بندازین دور و با فلفل سیاه نکوبیده جدید اینها رو جایگزین بکنین. اگر هم از زغال استفاده کردین که روی هر کدوم از این نقطه ها به اندازه 10 ثانیه حداقل زغال رو نگه دارین تا اینکه یک گرمایی زیر پوستتون احساس بشه. این کار باعث میشه که خیلی راحت شما بتونین از شر ویروس ها خلاص بشین. البته اگر ویروس های شما در اثر یک بیماری حاد باشه، یعنی در اثر سرماخوردگی یا اینکه بیماری هایی که زودگذر هستش و دوران درمانش کوتاه باشه، خیلی زودتر این مشکل برطرف میشه. اما اگر ویروس هایی داشته باشین که مدت زمان زیادی در بدنتون هست، مثل ویروس تبخال یا ویروس هرپس یا اینکه ویروس های دیگه‌ای که هستن اینا زمان خیلی زیادی توی بدن شما وجود داشته، اون وقت باید مدت زمان استفاده از تقویت نقاط انرژی پایه بیشتر بشه. تقویت نقاط انرژی پایه فایده های خیلی زیادی داره که من حالا در ویدیوهای دیگه که خواستم در رابطه با مشکلات مختلف بدن با شما صحبت بکنم، در رابطه با فایده های تقویت نقاط انرژی پایه حتما باهاتون صحبت میکنم. تقویت نقاط انرژی پایه در خانم ها بیشتر از آقایون اثر میکنه، به دلیل اینکه خانم ها معمولا بیماری هاشون همینطوری که تو ویدیوهای قبلی بهتون گفتم از نوع یین هستش. تقویت نقاط انرژی پایه میتونه بیماری های یین رو خیلی راحت برطرف بکنه. حتی گاهی اوقات ما برای آلزایمر یا اینکه برای حتی سرطان هم دیدیم که میتونه خیلی بهبود ایجاد بکنه در بیمار.
ولی فعلا توی این ویدیو من در رابطه با از بین بردن ویروس خواستم باهاتون صحبت بکنم که حتما از این روش استفاده بکنید، نتیجه مناسب رو میبینید. پس حتما این روش رو امتحان بکنید. اگر ویدیوی منو تا اینجا لایک نکردین یا کامنت نگذاشتین، ازتون خواهش میکنم که هم لایک بکنین هم کامنت بذارین. با گذاشتن لایک و کامنت باعث میشه که ویدیو رو یوتیوب به افراد بیشتری رو پیشنهاد بکنه و همچنین اگر تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردین همین الان سابسکرایب بکنین و ویدیوهای بعدی منو از دست ندید. به دوستانتون و آشنایانتون هم کانال ما رو معرفی بکنین، چون که افراد بیشتری با سوزوک آشنا بشن باعث میشه که مشکلات خودشون رو بتونن خیلی راحت تر درمان بکنن و کمک کنن به بهبودیشون. البته این مواردی که من الان خدمتتون گفتم همیشه فراموش نکنین که افرادی که دارای فشار خون بالا هستن از فلفل سیاه نکوبیده نباید استفاده بکنن، به دلیل اینکه فلفل سیاه نکوبیده رو اگه بچسبونن احتمال اینکه فشارشون بالاتر بره بیشتر هست و ممکنه براشون خطرساز باشه. بنابراین بهتره به جای اینکه از فلفل سیاه نکوبیده استفاده بکنین از سیاه دونه استفاده بکنین، یا اینکه از گرم کردن بازوقال استفاده بکنین، یعنی از فلفل سیاه استفاده نکنین به خاطر اینکه فشار خونتون رو میبره بالا. خیلی ممنون از اینکه به ویدیو من توجه کردین و این ویدیو رو تماشا کردین. تا ویدیوی بعدی همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.